سلام مجدد بینندگان گرامی، امیدوارم خوب و صحت و سلامت باشید. امروز بعد از ظهر حوالی ساعت 3 در یک از ساحات مزدحم شهر غزنی یک موتور نیوفیلدر به طور ناگهانی دچار آتش سوزی شد و در مدت بسیار کوتاه شعله‌ور گردید. این آتش سوزی زمانی رخ داد که صاحب موتور پس از انجام کارهای تکنیکی در یک از مستری خانه در حال ترک ساحه بود. مسئولان تکنیکی میگوید که به احتیاطی و بررسی نشدن درست بخش های تکنیکی و وسایط عامل اصلی این رویداد عنوان شده است. آتش ابتدا از قسمت جلو موتور شعله‌ور شد. مردم محل تلاش ابتدایی برای مهار آتش انجام دادند، اما شدت شعله‌ها بسیار زیاد بود. در این حادثه به کسی آسیب جانی نرسیده، اما صاحب موتور خسارت مالی سنگین را متحمل شده است. او میگوید تمام دارایی‌اش در همین موتور خلاصه میشد. مسئولان از مردم میخواهند هنگام مراجعه به مستری خانه ها وسایط خود را تنها به افراد مسلکی بسپارند تا از وقوع چنین رویدادها جلوگیری شود. پس از تماس مردم با اطفائیه ولایت غزنی، تیم‌های اطفائیه ولایت غزنی به سرعت به محل رویداد رسیدند و با تلاش‌های پی در پی موفق شدند آتش را به طور کامل مهار و از گسترش آن جلوگیری کنند.